به نام خداوند بخشنده و مهربان، برادران و خواهران اهل اسلام، هر کجایی که هستید تنسیت و خانه آباد باشید. امروز برنامه خود را خوشی از گوشه را خواستیم که در مورد شعر و سخن، زیرا امروز یکی از نویسندگان جوانی که نزد ما قرار دارند، در مهمانی ما قرار دارند، برادر ما محمد اقبال رشتی می باشد. خوش آمدید برادر. تشکر برای صمیمیت و برای قدردانیتان. سلامت باشند. بار دیگر خوش آمدن. نگفتن آمد که برادرمان ایجادیات خود را بهر خوانندگان در پلی مارکت جای کردند. شما نیز میتوانید که در آمدن نویسید که گلستان خیرات و پر از پند و حکمت می باشد ایجادیات ایشان. در آمدن استفاده برای غذای معنوی خود. لطف فرموده میگفتید که بزرگانمان از جمله خیام، حافظ، ایجادیاتشون پر از می و شراب و این گونه می باشد. نظری عقیده شما در این مورد چی بود؟ به نام خداوند که کریم است، رحمان و رزاق و رحیم است. سلام و درود پیشنهاد میکنم اول برای بینندگان عزیز و گرامی و البته موضوع خیلی جالب و مهم از جمله برای جوانان که در مسئله می معشوق و باده و سجاده و این گونه سخنا بحث در میان جوانان خیلی زیاد میرود. من البته هر یک شخصیت نقطه نظر خود را دارد، همچون یک شخصی که سالهای طولانی در این جاده است و منصب تخصص ما هم که همی است، از روی تجربه و از روی درکی که ما تا به این سال برداشتیم، یعنی از کودکی تا به امروز، تنها من این چیزا برای شما و برای بینندگان گفتنی هستم که می معشوق باده و سجاده نه آن می معشوق و باده و سجاده است که در این دنیا هست و مردم اونها را استفاده میبرند به مانند یک شرابی که در ظرف است، مردم او را مینوشند، از عقل بیگانه میشوند. این می معشوق و باده و سجاده بالکل و به طور کلی یک چیز دیگر است. ما میتوانیم که یگان 4 مصرع از عمر خیام را زمزمه کنیم و شما یعنی که تحلیل کنید. البته چرا نه. خب به چشم. برادران خوب میشد که دو مصرع تحلیل میکردیم. بله. خیام هم میگه که آن کس که ز جام و باده برخوردار است پیوسته خورد ولی او هوشیار است. بله. آن کس که ز جام و باده برخوردار است پیوسته خورد ولی او هوشیار است. بله. البته طوری که پیشتر بررسی کردیم، جام و باده یعنی جام آن ظرفی که در او شراب میگیرند و باده آن آبی که در داخل او ظرف است و او را مینوشند. مقصد حضرت خیام در چی است؟ یعنی جام ایجا چی است؟ معدن سخن است، علم است، مقصد حکمت است و باده آن چیزی است که انسان به همون مقداری درک خودش مقصد فهمیش خودش از او چی میکنه برداشت میکنه، چی از طاعت عبادت و چی از علم و حکمت. و وقتی که او را مینوشد در مصرع دوم چی میگن؟ پیوسته خورد ولی او هوشیار است. بله، یعنی پیوسته خورد یعنی که اگر چندی که همون پند نصیحت چی میکنه دنبالگی میکنه همواره در پای پند و نصیحت و عبادت هست ولی او چی است؟ هوشیار است. یعنی او یک جام و باده هست که انسان چی میکنه از عقل بیگانه نمیکنه، یعنی هوشیار میکنه. به این معنی در بسیارش مضرتی اندک نیست، در اندکی او منفیتی بسیار است. در بسیارش مضرت در اینجا این کلمه عربی است و به حرف ضاد است. مضرت به معنای نقصان است. مثلا یک شراب و یک عرق اگر انسان بنوشه، اگر بسیار که نوشید از عقل بیگانه شید، او دیگر هر کاری بد و هر بیعقلی از دست او سر میزنه. ولی این شراب و این باده که انسان به ذات اقدس الهی نزدیک میکنه، یعنی بسیاری از این در بسیاری از این یگان مضرت یعنی که یگان نقصان نیست، یعنی انسان از عقل بیگانه نمیکنه. خب در دوام چی میگم؟ در اندکی او منفیتی بسیار. بله، اگر انسان اندکی از او که به دست بیاره، یعنی یک مقداری کوتاهی او که اگر به دست بیاره و نوشه، البته که هدف از نوشیدن نه اینا بس که شما ایتسا بهتر درک میکنه، منفیت بسیار است. به نهایت سود زیاد داره که اخلاق انسان، افکار انسان و به طور کلی یک شخصیت نمونوی میگذارد در بین شما. ولی چه که خداوند نیز گفته است اگر شما یک قدم من به سوی شما 10 قدم همین است. بارک الله خارجان. فکر و اندیشه خود را نسبت بزرگانمان یعنی شعرای فارس و تاجیک میگفتید برای ما و برای بینندگان به نهایت خوب میشد. البته شکر ذات اقدس الهی برای از اینکه ما و شما مردم تاجیک و فارس این گونه مادرهای تقدیم کرد که از اونا فرزندای بقایه آمدن و دنیا آمدن که از جمله به مانند خیام و حافظ و بیدیل و سعدی
یعنی زیادن شرط نیست که هر یکی از اونها رو نامبر کردن. الحمدلله. بله ما در هر جهان، در هر جایی که هستیم، در هر گوشه از دنیا باعث افتخار ما و شما است که او قدر بزرگا و شعرایی که هستند، حتی در مکتب‌های اروپا از حضرت جلال‌الدین بلخی هم که درس می‌رود، یعنی باعث افتخار ما و شما است. البته که ذات اقدس الهی این گونه مدرهای بزرگ را از ملت تاجیک برای ما و شما ارزانی داشته است که از آنها به اویا آمدن و به دنیا آمدن. این قدر شاعرای بزرگ که حتی یک مدت که ما در راه در تاکسی بودیم، یک برادر آذربایجان بود که با زبان حال گفت که او خودش هم اهل شعر و شاعرخوان بود، گفت بزرگان و شاعرایی را که شما ملت تاجیک دارید در دنیا هیچ کس نداره. یعنی اندیشه من چی است؟ تحسین میگم و شکر ذات اقدس الهی که این گونه مادرها را برای ما و شما ارزانی داشت که آنها تولد کردن و به وایه رسانیدن بزرگا و شاعرایی را که از اخلاق آنها تمام دنیا به کار میبرند. اینجا رسیدیم به فرجام برنامه شعر سخن در برنامه خوشه از گوشه. در برنامه‌های آینده این شبکه ما تصمیم گرفتیم که هر اون شعر و سخنی که از بزرگانمون هست برای شما مشکل فهم است، انشاءالله که در زیر کامنتر نوشته بکنید و ما در برنامه آینده چیکار میکنیم؟ تحلیل میکنیم برادران. با شما بودیم عبدالله بابیوف و برادرمون محمد اقبال رشتی. تا برنامه‌های آینده خدا یار و مددگارتون باشد. السلام علیکم و رحمت الله.